درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدم سمت نورآباد ممسنی. الان روستای اکبری هستم، با یکی از دوستان اومدیم، آقا وحید. سلام آقا. 2 روز این منطقه رو بگردیم، هم آثار باستانی داره هم طبیعت زیبایی داره، بهتون نشون میدیم اینجا رو. درختی که اینجا هست درخت گز هست، پر زنبور روش، یه بو خوبی هم میده. اثرش هم آقا وحید که میگه عالیه. این درخچه ها تمشکه، اینا این گز اونم بید. کلا جنگل پوشیده شده از همین ستا درخت ها. بریم سمت تالاب سراب سیاه، بریم اونجا رو هم ببینیم. خب آقا رسیدیم تالاب سراب سیاه، یه جای بسیار عالی. کلا اینجا همش چشمه از زیر زمین داره میاد بیرون. میبینید که نیزار هم هست همش. این یکی از چشمه ها اینجا هست. از اینجا این تالاب بهتر مشخصه، واقعا جای قشنگیه. از زیر کوه این آب میاد بیرون و این تالاب رو درست میکنه و از اون قسمت هم که میره دیگه توی دشت رو استفاده میکنن ازش. تقریبا یه 2 کیلومتری بوده، یعنی تا اون آخرها بوده، ولی یه قسمتش دیگه خوش شده. خیلی قشنگه. جاتون خالی، عجب جاییه. کلن دشت سبزه. الان که گندم دارن، بعد از گندم هم که دیگه برنج کاری میشه این منطقه کلن. ولی واقعا جای قشنگ و زیبایی. بیننده عزیز سلام. مکانی که الان داخلش حضور داریم به زبون فارسی سراب سیاه و زبون محلی سروسه، که چون این مسیر داخل به قولی راه تخت جمشید و شوش قرار داشته، طبق مستنداتی که آقای حسن حبیبی فعلیانی داخل کتاب ممسنی رستم در گذرگاه تاریخ نوشته، 5 تا شهر هخامنشی داخل نورآباد و رستم وجود داره داشت. یعنی در واقع که یکی از شهرها همین قسمت بیه که طبق مستنداتی که بازم بعداً پیدا کردنه، ظرف و ظروفی که داخل او پیدا کردنه، ایگون احتمالاً این شهر زیر آب رفته بود به مرور زمان. و بقیه شهرش هم که شهر داخل گزگرونه، شهری که داخل لیدومای که معروفه و چند تا شهر ده، این در مسیر شوش و تخت جمشید قرار داشتنه. یه منظرگاه خیلی بکر، خیلی عالی که انشالله پذیرای گردشگر با مردمی بسیار بسیار خونگرم. جاتون خالی. زیر درخت کنار انداختیم این زیرانداز، یه نهار هم آقا
وحید زحمتشو کشیده. آقا افشین پسردوی آقا وحید هستن. نهار رو هم که طبق معمول دیگه به خاطر من گیاهی درست کردن. چیه آقا وحید؟ زبون محلی ما میگیم لیزک، ولی اسم علمیش اگه اشتباه نکنم بونسرخ باشه. تو کوهستانا رشد میکنه، ارتفاع بالا رشد میکنه. خوبه کاکا نریز، چه خبره؟ ولی غذای فصله. عالی. الان میخوام بریم سمت چشم انجیری، بریم اونجا. بعدم یه آرامگاه هست توی کوه که شبیه آرامگاه های هخامنشی توی نقش رستمه. و بعدش کجا میریم وحید؟ میریم آبشار پایتوف. بچه‌ها امروز دیگه اومدن زحمت کشیدن، آقا افشین و آقا وحید. بریم چی داریم که ببینیم. ولی واقعا اینجا خیلی قشنگ بود. تصاویر هوایی هم که وحید زحمتش کشید عالی بود. الان وایسادیم دقیقاً مرز استان فارس و کوهگیلوی بویراحمد. این تابلو که اینجا هست اون طرف استان فارسه، اینجا الان توی استان کوهگیلوی بویراحمد هستیم و این قسمت جاده گچسارانه. اینجا جای ناب و قشنگیه ها. این هم چشم انجیری که اینجا حوضچه اولشه از زیر این کوه. داره میاد بیرون و اینجا هم که بچه ها در حال شنا کردن و اشغال. اون پایین همه چند نفری هستن. عجب جاییه، عجب آبیه. حجم آب کلان از زیر همین کوه میاد بیرون. ولی متاسفانه اینجا هم باز مردم رعایت نمیکنن. آشغال تا دلتون بخواد. خیلی هم شلوغ میشه. نمیدونم آقا خانومی که میرین تو طبیعت لطفاً رعایت کنید، آشغالتون رو نریزید توی طبیعت. دیگه اینا رو کسی جمع نمیکنه، تا سالهای سال همینجا میمونه. رعایت کنید یکم. دمتون گرم. این روستایی هم که الان اومدیم بعد از چشم انجیر داریم میریم اون آرامگاه مادر و دختر رو ببینیم. چی بود روستا؟ مرازخون؟ روستای مرازخون که چشمه هم باز اینجا از دل زمین داره میاد بیرون. یکی از قشنگترین منطقه های استان فارسه، منطقه نورآباد و رستم و ممسنی. پر از رودخونه، پر از آبشار، پر از چشمه. طبیعت عالی. نمیدونم والا چی بگم دیگه، خیلی قشنگه. بریم سراغ آرامگاه مادر و دختر که به زبان محلی بهش چی میگن؟ دی دوار. دی یعنی مادر، دوار یعنی دختر. دی دوار. دی دوار. ارتفاع آرامگاه مادر و دختر از سطح زمین حدوداً 200 متره. قدمتش هم هنوز مشخص نشده که مربوط به چه دوره‌ای هست. یه عده میگن مربوط به 200 تا 250 سال قبل از هخامنشیان هست. یه عده میگن مربوط به یه حاکم محلی توی دوره هخامنشیانه و یه عده هم اون رو نسبت دادن به آریوبرزن. اگه دقت کنید این آرامگاه شباهت خیلی کمی به آرامگاه شاهان هخامنشی توی نقش رستم داره که این رو میشه از روی 4 تا ستونی که
کنار در ورودی ساخته شده متوجه شد. آرامگاه توی 2 طبقه ساخته شده که طبقه اولش مشخصه و اونجایی هم که با فلش مشخص کردم پنجره طبقه دوم میشه. بریم حالا مقصد بعدی. کجا میخوام بریم آقا وحید؟ کجا میخوای ببریمون؟ میریم دقیقا پشت همه کوه آبشار پایتوف، یه منطقه فوق‌العاده‌ای که انشالله با هم میریم تصویراشو میبینیم. منطقه بعد از تنگ چوگانه که ویدیو قبل گرفتم نقش برجسته‌های تنگ چوگان رو. آب و هواش هم تقریبا به همون شکل، یعنی 1 ماه 2 ماه دیگه باز گرم میشه اینجا هم. یعنی بهترین فصل، بهترین زمانش همین فروردین و اردیبهشت، حالا تا اواسط اردیبهشت، بعد زمستونه. خیلی هوای خوبی داره. وحید بهم نگفت که چطور بالای این آبشار، به خاطر همین من برنامه‌ریزی نکردم که بیام بمونم اینجا برم بالای آبشار. ولی خیلی مسیر واقعا قشنگ بود. یه سری روستاهای قدیمی که خونه هاشون هم با سنگ ساختن توی مسیر بود دیگه. به خاطر اینکه برسیم به این آبشار نور باشه تصویر بگیرم زود اومدم وای نستادم. همین روستا هم همینجوره. حالا میرم بهتون نشون میدم. اول این آبشار رو ببینیم. خیلی قشنگه. خیلی یکی از قشنگترین آبشارهایی که تو الان دیدم این نظیره. شارخ بچه همین روستا هست. حالا بریم روستا رو هم ببینیم از نزدیک. قرار بود تو کومه باشیم شبیه، ولی چون آماده نشده هنوز درش و دیوارش و اینا درست آماده نکردم، به خاطر همین تو این اتاق میمونیم. صبح بخیر از نورآباد ممسنی، روستای اکبری. بله خب برنامه آقا دیشب خسته بودیم، فقط رفتیم خوابیدم قشنگ. جایی که امروز قراره بریم یکی نقش برجسته 4500 ساله هست مربوط به دوره ایلامی ها، یکی هم یه نقش برجسته مربوط به ساسانیان هست. طبیعت هم یه جا قرار شده یه بلندی هست بریم که کل منطقه رو ببینیم، کل این منطقه رستم. رسیدیم بالای این کوه، چه منظره زیبایی داره واقعا.
اون تالابی که دیروز رفتیم. خب اینم یه گیاه دارویی. آقا وحید میگه چی اسمش وحید؟ حلپه، زبون محلی میگن حلپه. حلپه. خیلی گیاه تلخیه، بعد ازش برای ضد عفونی زخم و اینو استفاده میکردن قدیما. کنار این جاده هم یه سری گیاه هست که استفاده دارویی داره. آقا وحید داره توضیح میده که برای چی خوبه. زبون محلی اسمش خارخنگلوه، زبون علمیش اسم علمیش خار مریمه که داخل ایگو بازه و یه دونیله یه بذرلیه. پایه اصلی دارو کبده، یعنی هرچی دارو کبد حسی پایه اصلیش بذر خار مریمه و یه مسمومیت قارچ سمی مسمومیت همین دونیل و بینی بره، یعنی خوردنش اون مسمومیت و بینی بره. عالیه. همه چیز پیدا میشه توی این کوه، توی این دشت. از اینجا بریم نقش برجسته گورنگون و دیگه بقیه جا رو ببینیم توی مسیر برگشت هستم. میریم به سمت نورآباد دیگه. الان رسیدیم روستای گورنگون. اومدیم نقش برجسته ایلامی رو ببینیم. این روستا هست. اینم طبیعت زیبا، کشاورزی، همه جو و گندم. پشت سر هم نقش برجسته است. بالای کوه که نه، تپه مانندیه. بریم اینجا رو بهتون نشون بدم. این رودخونه فهلیانه. اون پایین هم که دارن گوسفندا رو میشورن، از رودخونه رد میکنن. فصل پشمینیه، دارن این کارو میکنن که دیگه تمیز شن و پشمشون رو بچینن. الان ما روی سازه ایلامی وایسادیم. این قسمت میگم برم اونورتر مشخص بشه دیوارها. اینجا این دیوارها کاملا مشخصه، یه سازه ایلامی بوده. خاک هم که دیگه مشخصه. این قسمتی که گفتم اون سازه بوده، سازه که بالا بهتون نشون دادم. از اینجا راپله بوده میخورده میومده پایین. اینجا هم یه پاگرد داشته که متاسفانه حالا اینجا بینش فاصله افتاده، کنده شده که این هم بقیه راپله هست. نشون میده این مکان مهمی بوده. رفت و آمد میشده اینجا به عنوان حالا یه پرستشگاه یا عبادتگاه ازش استفاده میکردن. منطقه پرآبی بوده همون زمان، منطقه خوش آب و هوایی بوده، همینطور که الان هم هست. همون زمان حتی بهتر از الان هم بوده. حالا رودخونه الان میبینید اینجوریه، اون موقع کاملا مشخصه دیگه عرض رودخونه چقدر. این کامل آب بوده. حرف 4500 سال پیش داریم میزنیم ما. مهم بوده این منطقه، زندگی بوده و شهر هم که پیدا شده. خیلی تخریب شده دیگه این نقش برجسته. چیز با این قدمتی که داره واقعا همین برجستگی هم که مونده باز خوب بوده. دقیقاً روبروی این نقش برجسته، اون آخر حالا با فلش مشخص میکنم، شهر باستانی لیدوما هست که چند سال پیش دهه 80 بود فکر کنم کاوشش کردن. سرستون‌های هخامنشی، ستون‌های هخامنشی اونجا پیدا کردن، ولی نمیدونم به چه دلیل، حالا کمبود بودجه یا دلایل دیگه، باز بردنش زیر خاک که تخریب نشه. دیروز وحید توضیح داد در مورد این شهرها که بین تخت جمشید و شوش چندین شهر بوده که توی لوح‌های هخامنشی هم این شهرها رو نوشتن که لیدوما یکی از اونها بوده که یه استراحتگاه بوده برای پادشاه‌های هخامنشی وقتی می‌خواستن از تخت جمشید به شوش برن یا برعکس. که چندین شهر دیگه هم هست که هنوز هیچ کدومشون کاوش نشده متاسفانه.
رسیدیم نورآباد. قبلش رفتیم خونه آقا وحید، یه نهار خوردیم و یه دوش هم گرفتیم. اومدیم یه اثر باستانی دیگر رو بهتون نشون بدم اینجا که اینم کمتر شناخته شده. باز فقط همین محلی های همین اطراف ازش خبر دارن و میدونن کجا هست و چیه. این بنایی هم که الان رسیدیم کنارش معروف به میل اژدها. قدمتش دقیقاً مشخص نیست مربوط به که، ولی خیلی شبیه به کعبه زرتشت توی نقش رستم هست و زندان سلیمان توی پاسارگاد. یه عده میگن مربوط به هخامنشیان هست، یه عده میگن مربوط به دوره اشکانی. بالاش یه آتشدان بوده، افتاده بوده روی زمین زمانی که حالا اینجا ثبت آثار ملی میشه. اون آتشدان رو بردن موزه ملی تهران، اونجا نگهداری ازش میکنن. اینجا این قسمت ها رو مرمت کردن، سنگ جدید گذاشتن، ریخته بوده. آقا وحید الان گفت که اینجا، اینا میدونید تپه باستانیه. این پشت اون تپه یه چشمه خیلی بزرگ بوده که متاسفانه تقریبا 10 سالی 10-15 سالی درسته؟ بله 10-15 سالی که خوش شده. خیلی هم میگه آب داشته. دقیقا کنار آب بوده این آتشکده، حالا اگه اسمش آتشکده بذاریم. دو تا از بچه‌ها اینجا نشستن میخوان در مورد داستان، حکایت، نمیدونم افسانه‌ای که این اسم روش گذاشتن میل اژدها یه توضیح بدن ببینیم چی بوده. علیرضا سلیمانی هستیم، ما دای توابع نورآبادیم. این میل اژدها یه حکایت قدیمی داره که اژدهایی چه بیده گاو و چیل مردم ای خرده. این حیوانات شونه و چیلشونه همه شی خرده. این اژدها نه مردمی آبادی این اژدها تیله کرده بیدوچی مردمی آبادی ای کشنش. مردم آبادی کشنش اونش تیله هم داشته. تیلهش من این تنگ 2 متر به اسم تنگ اژدها تنگ همینه. تیلهش یعنی همون بچه مار. بله بچه مار. اینو ما بهش میگیم میل اژدها، اون تنگ هم بهش میگیم تنگ اژدها. در حالا این میل واقعی و یاد بود او ما رو به قولی مادر و او بچهش. یه مادر یه دختری هم زندگی کردن قبل ارمنی آبادی مادر دختر غریب بدن به همین دلتم اسم میسونه نهادن مادر دختر. ایت هم ما شگیم دیمه میل. ایت هم آثار باستانی ما دوران اشکانیانه داره. دست نکنه. دم دیگه قربونه نمیکنم فدات. ما نوکرتم. دمتون گرم. داشتیم میرفتیم سراب بهرام، اینجا دیدیم یه همایش از همایش از سواری. بریم ببینیم چطوره. استارت مهیج سبکی جانم به این همه سلامت و حرکت زیبای سیلمی زیبای سرتیپ کامیانی. موزیک قطع. یه تشویق جانانه همراه با فتوجی قمراه. این نقش برجسته مربوط به بهرام دوم ساسانی است. وسط تصویر بهرام دوم و اطرافش 4 تن از بزرگان ساسانی هستن که یکیشون کرتیر است که با فلش مشخص کردن. اگه توجه کرده باشید توی ویدیوهای قبلی و توی همین ویدیو کل نقش برجسته‌هایی که تو الان بهتون نشون دادم یا کنار چشمه بوده یا کنار رودخونه بوده و این نشون میده که آب یه عنصر مهم توی اون زمان بوده، زمان باستان، و به همین خاطر همه این نقش برجسته‌ها رو کنار آب درست میکردن. این یه چشمه و اونجا هم از اون قسمت یه چشمه دیگه میاد بیرون. 2 روز
طبیعت و آثار باستانی نورآباد رو دیدیم. باغ وحید گل که بهش زحمت دادیم 2 روز اذیتش کردم و همه جا بردمش. پیج اینستاگرام وحید را هم میذارم توی دیسکریپشن، اگر خواستید بیاید این سمت حتما باش هماهنگ کنید. به نظر من یه راهنما از همون منطقه، حالا هر جایی که میخواید برید باهاتون باشه بهتره، هم جا رو بلده راحت‌تر میرید و هم با مردم محلی میتونه صحبت کنه، اگر کاری داشتید میتونه راحت‌تر باهاشون ارتباط برقرار کنه. خیلی جای دیگه مونده که بهتون نشون بدم، توی یه ویدیو واقعا جا نمیشه که همه رو بخوام نشون بدم. حتما بازم میام اینجا رو بهتون نشون میدم. منتظر ویدیوهای بعدی باشید. تا ویدیو بعدی فعلا. خدا نگهدار.